سلام به کانال آقا فرا، خوش اومدید. امیدوارم حال دلتون خوب باشه و همینجوری خوبم باقی بمونه. دوباره کلی ریاکت خفن داریم مثل هفته های گذشته و قراره دوباره با شعر آقا فرا زینت بهشون ببخشیم. بریم ویدیوی اولو با هم ببینیم و بیایم. خدا بیامرز پدر بزرگ ما یه عادتی داشت، سر سفره هر کسی که میشست اول یه تیکه نون کوچیک برمی‌داشت می‌ذاشت دهنش، پشت بند نون بلا فاصله نمکدونو برمی‌داشت، یه ذره نمک میریخت کف دستش، به این شکل می‌خورد. من همیشه برام جای سوال بود پدر بزرگ من چرا این کارو میکنه. یه روز دیگه دلم طاقت نیاورد، بهش گفتم حاج آقا فلسفه این کار شما چیه؟ گفت ببین من با این کاری که میکنم اول یه تیکه نون برمیدارم، بعد یه ذره نمک میریزم کف دستم میخورم، دارم به خودم یادآوری میکنم من پای سفره این بابا نشستم، من تا عمر دارم باید حرمت نون و نمک که دارم کنار سفره میخورم و بدونم. قبل از این که حق نداشتم، اما من بعد از این محکمتر حق ندارم که پشت این بنده خدا بخوام حرف بزنم، خدای نکرده بخوام یه کاری انجام بدم که به ضرر این بنده خدا تموم بشه. اما یه سوال دارم، چی شده دیگه حرمت نون و نمک حالیمون نیست؟ چی شده به راحتی هرچه تمامتر پای سفره طرف میشینیم، بعد پشت سرش میریم کلی حرف میزنیم، پشت سرش میریم کلی دست چینی میکنیم؟ دیگه نمکو که میخوری لااقل دیگه نمکتونو نزن بشکن. یه سری چیزا رو از قدیمی‌ها به ارث بردن، خیلی هم بد نیست. حرمت نون و نمکو بدونیم. ببین از قدیمیا گفت خیلی باحال بود. قدیمیا یه سری سنت‌های خیلی باحال داشتن بین خودشون، یه سری کارهایی که میکردن مثل همین نون و نمکی که داره میگه، میدونی حرمت نگه داشتن بلد بودن، حرمت نگه داشتن بلد بودن. اصلا کلا جامعه عوض شده، آدما عوض شدن. بابا قدیم میگن یه تار سیبیل، نه سیبیلای من، اونایی که سیبیلاشون پاره بود، یه تار سیبیل میذاشتن یه جا، نمیدونم برمی‌داشتن مثلا جنس رو میبردن میگفتن آقا حاج آقا فلانی مثلا یه تار سیبیلش مثلا ارزش داره، میدونی حرمت داره این آدم آبرو داره. این تاری که داره گرو میذاره یعنی من دارم آبرومو گرو میذارم. ولی الان طرف آبرودار هم باشه، چک و سفته و فلان اینها هم بذاره، انقدر دزدی زیاد شده، انقدر آدم ها حرمت ها رو یادشون رفته دیگه قبول نمیکنن. کاش دوباره میشد برگشت به اون قدیم ها. بریم شعرشو بنویسیم و بیایم. بریم. برو از خود شیشه های نمکدون دلم، دشمنا خودی بودن از خودی ها خون دلم. میدونی بحث نمک نیار که خورد نوش جونش، از سر اعتمادی که مرده داغونه دلم. دستمونو اصل کردیم افتاده جا دندونا روش، ما میتونستیم جر بدیم هم سالم دندونامون. خلاص نون و نمک دادیم و جو حرمت نون روی پیشونیمون چند تا خط غم از اونا موند. خلاصه که نون و نمک دادیم و جو حرمت نون روی پیشونیمون چند تا خط غم از اونا موند. خب این مسائل زیاده، من هم یکم درد و دل کنم. به طرف اعتماد میکنی، رفاقت میکنی، کار میدی واسه بزنه، مثل خیلی دفعات دیگه که توی این بیزینس پول ما رو خوردن، از اعتماد سوء استفاده میکنن و پولتو میخورن، مخصوصا وقتی که میبینن خارج از کشوری و دستت به هیچ جا بند نیست. یکم آدم باشیم آقا، این لاشی بازی ها رو بذاریم کنار. حالا به وقت شاید اسمش رو هم ببرم این دوستمونو، ولی خب الان وقتش نیست. بریم ویدیوی بعدی. بعد از دیدن این ویدیو قدر که ولی یه بار و عمیق بشه. ببخشید من بزنم اولشون که نفهمیدم چی شد اولی زده. بعد از این ویدیو قدر کنار هم بودن رو بیشتر بدونیم. ببینیمش چه باحال. من و پسر خالم اونجوری بودیم. عمیق بهش فکر کنید که اینی که روبرود نشسته یه روزی نیست، این قانون زندگیه. یا تو نیستی یا اون نیست. هممون میریم، هممون. تو رو قرآن لذت ببرید از کنار هم بودن. تو رو خدا دلم میخواد داد بزنم، دلم میخواد برم کف شهر وایسم داد بزنم. بابا دست بغل دستی تو محکمتر بگیر. بابا دست پدر مادرت ببوس. نگذر ساده از این زمانهایی که کنار همین، نگذر از این لحظه هایی که داریم کنار هم میخندیم. میرسه اون روزی که دلتنگی خفتون میکنه، هیچ راه چاره‌ای هم نداره. دلتنگی خفمون کرد. چقدر جالب بود. ببین قشنگ یاد زمانی افتادم که حالا کوچولوتر بودیم با پسر خاله ها مثلا اینجوری دور هم میشستیم
پای مثلا قابلمه با هم میشستیم غذا میخوردیم و دور هم بودیم و اینا و خیلی جالبه این اتفاق. شاید نه واسه من، واسه خیلی دیگه اون افتاده که عزیزامون دونه دونه همینجوری رفتن. حالا رفتن حتما نمیشه که بگیم طرف باید حتما بمیره که مثلا بره و نباشه. خیلی هم مثل ماهایی که مهاجرت کردیم مهاجرت کردن. دونه دونه این جمعه کم شد. میدونی الان سر اون سفره که میشین دیگه اون آدما نیستن. ناراحت کننده است ولی خوب زندگیه دیگه. بریم شعرش. خب اصلا من یه کاری میکنم. من الان یه دفعه اومدم شروع کنم شعر نوشتن، یاد شعر موزیک باتوی خودم افتادم که یا به ذهنم رسید بذار همینو بخونم، فکر کنم باحال‌تر بشه. بریم ببینیم چی بهمون میده. چقدر تنگ دلم واسه دوباره خندیدنمون، واسه دور همیا، واسه برنامه‌مون. چقدر بغض تو این حلقه، چقدر تاریک راهمون. چقدر عوض شدیم و فرق توی زندگیام. دیگه این دل مثل اون روزا سربست نیستن، حتی الکلم جواب نی به همین تلخی قسم. دیگه اون تو دریا نمیگیرن ردی ازم، دیگه هیچ ردی هم از اون آدم سرسخت نیستن. میزنم زل جلو آینه، میزنم قرب خودم، میزنم داد، میزنم هی میکشم فوش به خودم، میزنم زیر همه چی که دادم قول به خودم، میزنم خنده های فیک و پر عقده شدم. نمیاد هیچی سر راهم بده نوری به من، نمیاد اشکی چشم آروم بشه زوری دلم، نمیاد درد عشقی از دل خونی من. رو به راه هماره جسمی ولی از روحیه نه. رو به راه هماره جسمی ولی از روحیه نه. چقدر من با این شعر عشق بازی کردم. شعر خودم ها، خیلی خوب نیست تعریف کنم از خودم، ولی خدای من خودم با این شعرم خیلی عشق بازی میکنم هنوزم، که هنوز بعد از فکر میکنم 1.5 سال که این کارو دادم بیرون، ولی به حقش نرسید دیگه. خدایی آقا برید کار باتو رو گوش بدید ببینید خدایی حقش بود که انقدر کم ویو بخوره. نظرتون هم توی کامنت رو به من بگید. بریم ویدیوی بعدی. قلبتون رو عطا کن. وای من اینو دیدم. بعد قیمتش رو میفهمم. قیمت شما بگید، قیمت یه زندگی. الان منم گرفتارم که این کار دارم میکنم دیگه. قیمتی ندارم. آقا به کجا رسیدیم واقعا؟ به کجا رسیدیم؟ به اندازه‌ای که آینده 7 نفر تامین بشه. اول یه خونه، یه سرمایه واسه دارم که زیاده. همه چی رو به هر راز زدم. قلب و ریه و کلیه و زرت و اینو ببخش. همه چی رو دیگه میخوام مشکلم حل بشه. شما هم زدین کلیه، هم کبد، هم قرنیه، هم مغز استخوان، هم بیضه. بعد اینا همه مال خودتونه؟ یعنی همه مال خودتونه؟ نه چند تا آدم رو دارن میکشن. شاید شما هم فکر میکنید فروش عضو فقط به کلیه محدود میشه، اما ما به فروش اعضایی رسیدیم که ادعای اون مساویه با من. روحم دگرگون میشه این ویدیوها رو میبینم. اینو من دیدمش، چندین بار هم دیدم، ولی هر سری میبینمش دوباره دردم میگیره. من هر بار این ویدیو رو میبینم دردم میگیره. به کجا باید برسیم که یه آدم انقدی توی خودش ببینه که قلبش رو بفروشه، ریه‌ش رو بفروشه. حالا کلیه قدیم ها بود ولی دیگه به اینجا نرسیده بود که دیگه قرنیه چشمش رو بفروشه. خودشو به حراج زده دیگه، به حراج زده. چرا؟ چون میبینه به خاطر بد بودن اقتصاد مملکتمون دستش به هیچ جا بند نیست. زن و بچهش گشنن، چیکار باید بکنه؟ چه راهی داره؟ جایی هم که میره کار میکنه که پولشون میخورن و بهش نمیدن و یا انقدر پولش کافی نیست و مثل چی ازش کار میکشن، طرف میگه خب آقا بمیرم دیگه اونور هر چی باشه مجازاتش بدتر از این دنیا نیست که. خیلی سخته. قبلا من یادم حالا قدیمی تر رو تعریف میکردن، میگن آقا یه نفر کار میکرد 7 نفر 8 نفر رو نون میداد. الان 8 نفر دارن کار میکنن که بتونن 2 نفر رو نون بدن. یعنی اگر بتونن از پس کرایه هزینه‌های کرایه خونه و اینا بر بیان، 2 نفر بتونن یه دست لباس هم مثلا توی اون ماه بگیرن و یه آب و نونی بخورن که فقط سیر بمونن، فقط از گشنگی نمیرن. دوباره از اون کارو کردی با من ها آقای فیلم درد جامعه. دوباره از اون نذار بگم به اینا کارهای خودته یه موقع. اینا همه کارهای منه. هرچی درد جامعه است دست مال شما من. نکن. بریم شعرشو بنویسیم.
راضی شده واسه خانواده از دونش بگذره، چون دیده واسه شون از خودش پول خونش بهتره. یکی گفت همه چی درست میشه یه روز خوب میاد، گفتن و درد آب و برق مجانی رومه کشند. خیلی ندید از عمرش، خیلی ندید از زمینه، از همه آدم برید از خالقم از سلی. کل زورشو گذاشته و جو بردن دیده، همه آرزوهاش خشکیده لا عرق جبینش. بابا مشتی اون که زورشو گذاشت جای بردن خدایی حق نبوده به اینجا برسه. خب بریم ویدیوی 4 با هم ببینیم. خواهر آخه موجود عجیبیه. من میگم ای خواهر جان دلم، مادر یه خواهر. کسی نش به تو نزدیکتره و عاقل‌تر هم هست، چون مادر عقل نیست، گفت؟ مادر تماما دله. بله بله. مادر این شکلیه، ولی تمام خواهر دله. همون جنسه، جذابتره، چون عقلم توشه، منطقم توشه، خیلی میتونه بهت کمک بکنه. و اگه ببین خیلی حرفش حق بود، فکت بود. میگه خواهر از جنس مادره، فقط منطق و عقل قاطی شده باهاش. یه جای حرفش رو قبول نداشتم که گفت خواهر از جنس مادره ولی جذابتره. ببین جذابتر از مادر که اصلا نداریم، یعنی نمیتونه وجود داشته باشه. قبول دارم که خواهرهایی میتونن حتی به رده‌ای برسن که حالا نمیگیم 100% عین مادر، ولی به 99% از اون درجه مادری برسن. خودم خواهر دارم، خیلی هم دوستشون دارم و خب واسه دوستانی که خواهر ندارن همیشه افسوس میخورم، چون که خیلی مهمه خواهر داشتن، خیلی مهمه و خیلی مهمه. امیدوارم که اگر خواهر دارید خدا سایه خواهراتون رو به علاوه پدر مادرتون روی سرتون نگه داره، چون که خواهر مرهم دلته، خواهر مرهم درد و دلاته. تنها کسی که میتونی از دنیا بریدی بری پیشش حرف بزنی بدون اینکه بخوای تعارفاتی داشته باشی خواهره، چون خیلی حرفا رو به پدر مادرت نمیتونی بزنی. متاسفانه توی دور زمونه هم هستیم که با خیلی از دوستهات هم نمیتونی خیلی حرفا رو بزنی، چون که آخرش همون حرفه میشه چوب توی سرت. به خاطر همین داشتن خواهر واقعا یه نعمت، یه معجزه است. برم شعرشو بنویسم. این کار تو نبود، تو از این کار خوبها نمی‌کنی. نه من بیشتر تو کار غمم. آره میگم تو از این کار خوبها نمی‌کنی، تو کلا اومدی منو سکته بدی. دورت بگردم یکی مال تو ها، این حقیقت. آره مرهم دردامی آبجی، تنها محرم حرفامی آبجی. همه جا گفتی با مرام داشت، ولی خودت یه انبار غرامی آبجی. دورت بگرد داداشی که انقدر دلی و مشتی باشی، حیثیتت حیثیتش و خودت دلیل ادب تو کاراشی. دورت بگرده داداشی، ببین خودت دلیل ادب تو کاراشی. خدای دیگه این عین حرف دلم بود دیگه. حالا بریم پنجمی ویدیو. درست رفتم ویدیوها رو، پنجمیش دوباره ریاکت بود. خب بریم آقا. این یکی شعر نگو خیلی شادی قبل از اینکه آخریشو بزنم. خیلی چیه؟ خیلی شادی. امیدوارم یه ویدیوی امیدوارم نکرده باشی این کارو. یعنی چیدمان. ببین اینجوری واقعا شوک بدی واقعا یه دفعه حالم بد میشه. ویدیو آخر بعد خدا میترسم پلیش نمیکنم، همینجا برنامه رو میبندم. نه باید نگاه کنی، بشینی نگاه کنی. البته خوبیش اینه که دیگه شعر نه، چون وقتی میخوام شعر بنویسم میرم توی دل اون قضیه و خب خیلی بیشتر اذیتم میکنه. خدا رو شکر این یکی اگر قراره بلایی سرم بیاری روش قرار نیست شعر بنویسم. تو دل ما نیای آقا فرا. چاکرتم. بچه‌ها اینو بهتون نگفتم این هفته ها، خودتون دیگه باید بفهمید که سابسکرایب، لایک، کامنت نباید یادتون بره. واقعا این چه کاری شما میکنید؟ بزنید دیگه لایک و کامنت و اینا رو بزنید، سابسکرایب هم بکنید، یه حالی به ما بدید. بریم بعد. Red flag when I seen a guy is having a mom and even worse having a sister. استماش میکنم چون نفهمیدم چی شد. دیدم خیلی تونتون داره. خط قرمز من پسریه که مادر داشته باشه. یعنی چی؟ نفهمیدم. حالا شاید تو ادامه Having a mom and even worse having a sister. بعضا حتی خواهر داشته باشه. اوه Hi, mommy. Let me give her a kiss.
آخ قربونت برم I عزیز get very دلم. tired. آخ قربونت برم عزیز I'd like to دلم. thank my mother. Thank my mom. Thank you, Mom. You've sacrificed so much for me to be able to live here and make my dreams come true. And there are no words to describe how much I love you. چقدر دوست Greatest woman دارم. on planet is here tonight. زن روی زمین That's my mother. اینجاست. دمتون گرم دمتون گرم به هر جایی رسیدید نوش جونتون. اذیت میکنی خیلی یه سری آدم چرا انقدر بیرحم شدن مخصوصا زنها. حالا چیز نیست که بخوام چی میگن قضاوت بکنم روی جنس مؤنث، ولی خب آقا تو خودت زنی. میگه خط قرمز من کسیه که مادرشو مثلا دوست داشته باشه، مادر داشته باشه یا خواهر داشته باشه. چقدر تو بی‌انصافی. آقا تو فکر کردی که بچه تو با تو چی کار میکنه، برادر تو با تو چی کار میکنه؟ خب آقا اگر برادرت با تو کار بدی میکنه دقیقاً کارمای همین داستاناست. نکنی تو رو خدا یه ذره شرف. بعد این همه هنرمند رو دیدی، هنرمندای جهانی که همه‌شون افتخارشون مادرشونه. من خودم افتخارم به پدر مادرم، خانواده‌ام افتخارمه. یعنی اگر یه دختری بیاد مثلا بگه آقا نمیدونم خط قرمز من اینه که تو با مادر تو که نباشی، با خواهر تو که نباشی، آقا همونجا ببخشید یه لگد میزنن در باستانش، میگم بفهم از همین دری که ورود زدی از همین در هم خروج بزن. بعد دیگه بابا عصبی میکنی. این آقا هم نشسته پشت تصویر میدونه. بعد کلیپ خواهر رو واسه من گذاشتی، طرف داره از خواهرش خوب میگه، پشت بندش اینو گذاشتی که اینجوری قشنگ بزنی تو قلبم. میخوام دو روی سکه رو با هم ببینی. آره واقعا پیش میاد دیگه، یه دفعه پیش میاد. بعدش نمیخواستم شعر رو این بنویسم ولی یاد یه بیت از خودم افتادم که میگم چی میگم. میخوام اون روزی که رسیدم، میخوام اون روز وقتی رسیدم، البته داخل یه شعر کامله ها، به خاطر این حضور ذهنم هم کامل نیست اون بیت چون هنوز شعرش هم نخوندم. میگم میخوام اون روز که رسیدم مادرم کنارم باشه، با غرور به زنای فامیل بگه دیدی پسرم اسارت داره. راجع به این داشتم صحبت میکردم تو این کاری که اون روزی که رسیدم به هدفم، اون محبوبیتی که دوست دارم نسبت به کارها، اون روز چه چی میگن رویا پردازی هایی واسه خودم کردم. رویای من این بوده که مادرم کنارم باشه. بچه‌ها دمتون گرم که تا اینجای برنامه همراه ما بودید. امیدوارم که برنامه رو دوست داشته بوده خواهید داشت و اینکه برای دوستانتون هم خواهید فرستادش این ویدیو را. دمتون گرم، دوستتون دارم. از ره دور بوس برایتان فرستاده میکنم.